Assalamu alaikum, dear students. Hope you are all doing well and good. امروز بخير. یک example as capital allowance as SBA structure and business allowance کار میکنیم. So example, Edge Limited prepares accounts to 31st March. On 1st July 2022, the company purchased a newly constructed factory from a builder for 470,000. اکاونت یا جور میکنن به الا 31 مارچ هر سال جور میکنن و در اول جولای یا چی کردن یک دانه فکتری گرفتن. صحیح فکتری گرفتن به 4,70,000 including land of 110,000 و دی 4,70,000 که است لند هم شامل بود به چقدر به 1,10,000. صحیح. سو ما که ایجا اس بی ای میگیریم تنها سر خود فکتری میگیریم، سر لند نمیگیریم. اوکی، مطلب 3% که ما میگیریم 3% که ما میگیریم او سر 3,60,000 میگیریم. 4,70,000 منفی 1,10,000. اوکی. The factory was brought into use on 1st September 2022. The qualifying expenditure for SBA is 360,000. मतलब 3,60,000 پیشتر ما گفتم. اوکی. The factory was brought into use on 1st September 2022. So the SBA for the year ended 31st March 2023 is 6,300. چه قسم؟ سایکن ما بردم پیشتر هم گفتم که SBA که از خیلی فرق داره برای capital allowance که ما سر planted machinery میگیریم. The planted machinery که بود full in the year of purchase none in the year of sale بود. مطلب اگر ما یک asset در نصف سال هم میگرفتیم، یک asset را اگر ما در نصف سال هم میگرفتیم سر از او ما فول دیپریشیشن چارج میکردیم و باز در سالی که میفروختیم سر از او هیچ دیپریشیشن چارج نمیکردیم. اما اس بی ای که از اپوزیت از اینجا پروپورشنیت بیسیس است، پروپورشنیت بیسیس یا پروریتا بیسیس. چقدر که استفاده کردی، خریداری هم مهم نیست، تاریخ خریداری نیست، تاریخ استفاده مهم است. اوکی. سو اینجا استفاده از اول سپتامبر شروع شده. سو سپتامبر، اکتبر، نوامبر، دسامبر، جنوری، فبروری، مارچ، 7 ماه میه. اوکی، 7 ماه. سو 3,60,000 ضرب 0.03 که 3% و این تقسیم 12 ضرب 7 میکنم. اوکی. سو اس بی ای که ما برای سال میگیریم for the year ended اینه میقدر ما اس بی ای میگیریم. اوکی، اینه قدر ما اس بی ای میگیریم 6,300. صحیح. خب the factory was brought into use on 1st September 2022, so the SBA for the year ended 31st March 2023 is 6,300. An allowance of 10,800 will be given in subsequent years relief. اگر بعد از این هم ای فول هر سال که استفاده میکنه اینمی فکتری که هر سال استفاده میکنه سو سر خود فکتری هر سال اینا چقدر اس بی ای خواهد گرفتن برای فول یر ضرب 0.03 چقدر 10,800 for subsequent years. اوکی. خب 10,800 pounds will be given in subsequent years. Relief is also given for the cost of subsequent improvements or the building is renovated, converted. So اگر بعد از یا کدام improvements میارن، اوکی، کدام improvements میارن، so سر از او هم relief داده میشه. اوکی، سر از او هم SBA داده میشه به خاطر که structure in business allowance structure in building allowances. اوکی، structure in building allowance. اوکی، تنها building نیست. So example 2, Ballpoint Limited prepares accounts to 31st March. The company renovated a discussed warehouse originally purchased in 2011 at a cost of 82,000. یا چی کردن یک warehouse renovated کردن. اینمی کمپانی Ballpoint Limited کس یک warehouse یا چی کردن renovate کردن و خود اینمی warehouse کس originally ای خریداری شده بود در 2011 باش تا 2000 اینمی 2000 که سر از اینا اس بی ای گرفتن نمیتونن. چرا؟ به خاطر که این پیش از 29 اکتبر 2018 است. ما گفته بودیم اس بی ای که شما میگیرین باید سر از نمو استراکچر شما سر از نمو استراکچر یا بیلدینگ میگیرین که او از 29 اکتبر 2018 به این طرف جور شده باشه، خریداری نه جور شده باشه. اوکی. With the warehouse subsequently brought into use on 1st January 2023, the renovation expenditure qualifies for relief. As the warehouse was brought into use on 1st January 2023, the SBA for the year ended 31st March 2023 is 650 pounds. Okay, so listen. اصلا اینا چیزی که ویرهاوس جور کرده بودن او خو چی نیست. اوکی، خود ویرهاوس که است او برای اس بی ای کوالیفاید نیست به خاطر که او پیش از 2018 شده. اما اینمی 82,000 که اینا سر رنوویشن دادن، 82,000 که اینا سر چی دادن؟ سر رنوویشن دادن. اوکی، سر رنوویشن اینمی 82,000 که است چی میشه؟ ای برای اس بی ای کوالیفاید است. اوکی، و قسمی که شما میفهمین ای
شروع استفاده از اول جنوری 2023 شده و اینا اکانت جور میکنن الا 31 مارس 2023 سو جنوری فبروری مارچ 3 ماه میشه اوکی سو از ایکوال تو 82000 ضرب 0.03 قوس پس بسته میکنیم و اینا تقسیم 12 ضرب 3 میکنیم بخاطر که proportionate basis چقدر 615 پوند سر دمی 82000 که اینا مصرف کردن اوکی خب The original cost of the warehouse does not qualify for SBA as it is brought before the 29th October 2018. Even if it had qualified, the SBA for the renovation expenditure would have kept entirely separate from the original cost. اگر اینمی خود warehouse که یاد 2011 مثلا خریداری کردم اگر imagine ای از 2018 به این طرف بعد 29 اکتبر 2018 به این طرفی خریداری شده بود اگر او کوالیفای هم میکرد باز هم اینمی 82000 که ما سر رینوویشن مصرف کردیم این بیخی انتایرلی سپریت سر از دی اس پی کالکولیت میکردیم اوکی به خاطر که فرق داره اوکی خب Unlike plant and machinery, there is no balancing allowance or balancing charge when the building or the structure that has qualified for SBA is sold. مثل plant and machinery, SRP و main pool या D pool is a balancing allowance या balancing charge نيس, okay? Instead, the purchaser simply continues to claim 3% based on the original cost of the structure. However, on disposal, the allowance that has been claimed are clawed back by adding them to the sales proceed in order to determine the chargeable gain or allowable loss arising. So قسمی که من دیروز براتون گفتم د ایجا اگر ما یک فکتوری گرفتم خودم جور کرده باشم یا خودم از بلدر گرفتیم اوکی خودم از بلدر گرفتیم با 1 لک و این جور شده بعد از 29 اکتبر 2018 سو ما که هر سال 3% 1 لک میگیرم مطلب 3000 اس بی ام میگیرم اوکی 3000 ما اس بی ام میگیرم آلی ما 10 سال بعد فکتوری فروختم با 1.5 لک سر یک انسان دیگه آلی و انسان که 3% میگیره سر 1.5 لک نمیگیره اونمو اوریجینال 3% کی بود مثلا ما جور کرده بودم ایرا و 10 سال ایرا استفاده کردم چقدر ماند از 33 سال چقدر ماند 23 سال و 4 ماه سو اونمو کسی که خریداری کرده با 1.5 لک او باز هم ستیل 3000 میگیره 3% 1 لک میگیره 3% 1 لک میگیره اوکی 3% 1 لک میگیره 3% 1.5 لک نمیگیره اوکی این چیز ما دیروز براتون تشریح کردم و در اینجا کس بالانسینگ الاونس و بالانسینگ چارج کس ارایز نمیشه مثل پلانت اند ماشینری و دیگه چی میشه مهم فرق دیگه چی است که مثلا ما اینمی فکتوری که جور کردیم ایره وقتی که فروختم با 1.5 لک که فروختیم هم پروسید ما که چارجبل گین یا لاس خود کالکولیت میکنم همراه اینمی 1.5 لک چقدر capital allowance که claim کردیم او هم همراهش جمع میشه اوکی آل یک مثال کار میکنیم example continuing with the example of it limited enemy اولی که بود enemy it limited بود okay continuing with the example of it limited sold its factory to G Limited on 31st March 2023 for 500,000 it limited چقدر listen ده اول سپتامبر از این فکتوری استفاده شروع کرده بود نه و بعد از این 31 مارس 2023 که ایره فروخت اینمی فکتوری فروخت یک هفت ماه ایره استفاده کرد it limited هفت ماه فکتوری استفاده کرد و بعد از اون چی کرد فروخت صحیح سر G Limited for 500,000 including land for 120,000 مطلب ده ایره با 5 لک فروخت این فکتوری با 5 لک فروخت و داخل از این که لند بود اون بچه حساب کرد با 1,20,000 pound okay G Limited also prepares accounts to 31st March each year the sale of the factory will not affect H Limited's SBA claim for the year ended 31st March 2023 मतलब still अगर इना ده سال سویه که مارچ 2023 اینمی فکتوری فروختن still اینا SBA خواهد گرفتن مثل plant and machinery نیست اوجا none in the year of purchase بود right none in the year of sale بود right none in the year of sale full in the year of purchase none in the year of sale ده سالی که میفروختن SBA نبود right اما ده ایجا از بخاطر که ایجا چی است proportionate basis okay ایجا چی است proportionate basis so it limited will still get its 6,300 پیشتر که ما حساب کردیم SBA for the year ended 31st March 2023 okay 2023 صحیح اینه میجه که ما حساب کردیم right اینه میجه اینه 6300 ایره still خواهد گرفت حتی اگر ایره در مثال فروخته هم اوکی
from the year 31st March 2024 onwards, G Limited will claim 10,800 annually. Listen. Garchi G Limited ida bachan girif ba 5 lakh. Ba 5 lakh. Sahiz Garchi ida girif ba 5 lakh و 5 lakh کیاس ادایی 1,20,000 لند بود. سو خود فکتوری چقدر شد؟ 6,80,000. سو اگر ما مثلا اینو میره بگیرم 3% یزیره SBA 3% است رایت. 3% یزیره کالکولیت کنم 3% یزیره کالکولیت کنم 11,400 میشه. اما این غلط است، این نخواد گرفت. جی لیمیتد امو کسی که خریداری کرده استیل اینا که هر سال اس بی ای خود کالکولیت میکنن سرزیرمیش 3,60,000 اوریجینلی که بچن خریداری شده بود. اوکی اینا میده 1,800 اینا کلیم خود کردن. اوکی 10,800 annually based on the original cost to H Limited. The SBA will run for the remaining 32 years and 9 months. بخاطر که لسن ما گفته بودیم که هر سال 3% SBA کسی گرفته بره توتال عمر اسید چقدر میشه 33 سال و 4 ماه. از اینکه 7 ماهش H Limited گرفت. سو G Limited وقتی که فکتوری را گرفتن عمر از این فکتوری چقدر ماده 32 سال و 9 ماه. اوکی 32 سال و 9 ماه 32 years and 9 months for the original 33 years period that commenced on 1st September 2022. H Limited's sales proceed of 500,000 will increase by the allowance claim 6,300. پاپردان گفته بودم بچن که ایره فروخت همراه از او allowance هم جمع میشه. بچن که ایره فروخت همراه از او allowance هم جمع میشه. سو سعی کنین ایره فروخت با 5 لک رایت سیلز با ایره بچن فروخت با 5 لک رایت 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 و چقدر کپیتال الاونس گرفته بود 6,300. سوی 6,300 همراهش جمع میشه. سیلز پروسید از چقدر حساب میشه این قدر و ایده گرفته بود با چقدر کاست از چقدر بود 4,70,000 بود رایت 4,70,000 بود رایت. چقدر گین آمد اینا ای گین شد gain for H limited gain for H limited 36,300. This is how it's done. Okay 36,300 صحیح. سو د ایجا حال شما شاید بگین که یاره د ایخو لند هم بود سو خودش د 4,70,000 هم لند است. صحیح و د ایجا هم لند است. د 4,70,000 هم لند است. د ایجا هم لند است. اوکی د 5 لک هم لند است. د ایجا د 4,70,000 هم لند است. سو او خودش کانسل اوت میشه. اوکی او خودش کانسل اوت میشه. صحیح. اوکی یک چیز دیگه که د ایجا از پیش مانده یک چیز بسیار خرد که استیل ما باید رو بگویم. So VAT and capital allowance. So چطور میشه guys؟ چطور میشه؟ مثلا ما یک ماشین گرفتم توتال پرداخت کردم total paid 12,000 pounds inclusive of VAT. 12,000 پوند پرداخت کردم و د EKS د 12,000 پوند که 2,000 د تکس هم شامل است. سو 20% تکس که شوی چقدر میشه 2,000 پوند. اوکی VAT چقدر میشه 2,000 پوند. و وقتی که ما بعد VAT رجیستر باشم اینمی 2,000 پوند پس از اعتماد کلیم کده میتونم. This is import VAT for me. ایره پس از اعتماد کلیم کده میتونم. سو وقتی که ایره کلیم کده میتونم cost of the machine فکر کنم یک ماشین گرفتیم چقدر شد برای من 10,000. اوکی ما که هر سال کپیتال الاونس کلیم میکنم سر از 10,000 کلیم میکنم. اوکی ما که هر سال کپیتال الاونس کلیم میکنم سر 10,000 کلیم میکنم. سو سال اول WGA اینمی ضرب 0.18. اوکی چقدر میشه اینی چیز و باز سال دوم WGA year 1 بود. This is year 2. اوکی سو ما که میگیرم اینمی ضرب 0.18 ضرب 0.18. اوکی یه چیز و آلی ای همراه ما فور حسابمو NBB از مانده. اوکی سو فکر کنین ای اسیت مال فروختم با 5,000 یا با 6,000 فروختم inclusive of VAT ایده ما با 6,000 فروختم inclusive of VAT
خدایی 6000 که فروختم اگر تکس شامل باشه سو چقدر تکس میه 6000 تقسیم 120 ضربه 20 1000 پوند تکس میه سو خود نت سیلز ازی چقدر حساب میشه 5000 دیسپوزال ازی چقدر حساب میشه 5000 به خاطر که 6000 که بر ما آمده 1000 شما برای کی میتم برای اچ ام آر سی و اینمی برای ما چی میه بالانسینگ الاونس اوکی اینمی برای ما شد چی 24 برای ما شد بالانسینگ الاونس سو وقتی که ما برای وات رجیستر باشم اگر خرید هم میکنم وات میکشم ازش و اگر فروش هم میکنم وات ازش میکشم اوکی دیسپوزال که من منفی میکنم و اکسکلوسیو اف وات خواهد بود و سر کاست که ما کپیتال الاونس کالکولیت میکنم او هم اکسکلوسیو اف وات خواهد بود اوکی okay just in case if we were not registered for VAT if we are not registered for VAT باز ما 12000 که باز خاطر ازی پرداخت کردیم اینم خود 12000 که از برای ما چی میه کاست میه اوکی و ما که هر سال کپیتال الاونس کلیم میکنم سر از 12000 کلیم میکنم اوکی 12000 مثلا سال اول دبلیو دی ای چقدر میشه اینم ضرب 0.18 اوکی و سال دوم باز WDA ضرب 0.18 وقتی که ایران میفروشم با چند فروختیم با 5000 به خاطر که ما که برای وات رجیستر نباشم از کسی تکس گرفته نمیتونم اوکی از کسی تکس گرفته نمیتونم سو از اگه من دیسپوزال 5000 منفی کنم دیسپوزال برای ما balancing allowance چقدر میه اینه this is my balancing allowance okay this is my balancing allowance خب فقط یک چیز یادتان باشه special case من یک special case براتون نشته کنم special case اگر if we buy a car and even اگر ما موتر بخرم و پارتلی برای بیزنس استفاده میشه و پارتلی شخصی استفاده میشه دیجا اگر ما برای وات رجیستر هم باشم استیل ما اینپورت وات خود کلیم کرده نمیتونم و در این حالت چی میشه اونمو کپیتال الاونس که من کالکولیت میکنم او اینکلوسیو اف وات خواهد بود کپیتال الاونس که من سر چی کالکولیت میکنم سر کاست اینکلوسیو اف وات خواهد بود اوکی سو ای باید تان باشه